اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. اما طرح که وعده کردم درباره ولایت فقیه مباحث را مطرح منم، مطالب را مطرح منم. یک مطالب بسیار عمیق و مطالب بسیار مهم در بری سوسایتی اسمون. معمولا اعتراض میشه که ولایت فقیه را امام خمینی رحمت الله علیه آورده ایران و همیشه مختص کرد چیره. دیگه از پیش ولایت فقیه مطرح نبوده در منی علما و منی فقها و ما ایره میخوایم بگم که اول خو ولایت فقیه در ایران که است مربوط نیه و مو البته بحث ولایت فقیه هم که شروع کردم یا شروع منم و مطالبم که بیان منم ای تنیه که ما ایران ای ماهید کنم موز خود خو الحمدلله برای معاشی خو یک ترجیحاتی داره و یک مفادات قوم خو را همیشه مد نظر داشته و داریم. لذا یک بحث فقهی است فقط که بحث فقهی و تاریخی و بحث روایی میخوایم درباره ولایت فقیه بگم. بسیار گسترده، یعنی بسیار وسیع پیمانه در خلاف ولایت فقیه مباحث که است پیش منه و میسکایت منه، غلط فهمی ها که است ایجاد منن، دیگه مغالطه ها منن. ما یک تیسیس لیکایی کردم در ماسترز خو که بودک و درباره دخالت حکومت اسلامی در تعیین قیمت ها از منظر فقه اسلامی، یعنی در بازار که یک قیمتی که یک چیزی که قیمت گذاری میں دکاندار آیا گورنمنت اینترفیر میتونه از نگاه روایات و از نگاه فقه اسلامی، یا یعنی گورنمنت مداخلت میتونه مگه گوشت والا بگذی باید تو گوشت خور که است که 50 روپیه کیلو سودا منیزی باید تو 40 روپیه سودا کو. آیا این واقعا از لحاظ اقتصادی کلاسیکال اقتصاد و امیت از لحاظ روایات این چیز را گورنمنت مجاز است یا نیه؟ این ما به طور بسیار وسیع پیمانه ماسترز خود که است تیسیس خو لیکایی کردم، تقریبا حدود صفحات شگر متوخ کنیم، حدود صفحه نمبر تقریبا 200 صفحه کدی منابعش در فهرستایشی مو مطالب که جمع آوری کردم و ثابت کردم که در بعضی موارد گورنمنت میتونه، لیکن در مرحله اول گورنمنت اینترفیر نمیتونه. بازار را که باید بیل دمزوری والی عادی خو باید بوره. در منیزی که ما مبانی را که پیش کردم که گورنمنت اینترفیر میتونه، چند مبانی است که ورمو باید مد نظر بگیری که یعنی گورنمنت اینترفیر میتونه در تعیین قیمت ها و پرایس و غیره را دکاندار را موظف کنه که زیبات گوشت مثال که طور پر تو 50 روپیه بدی. در مرحله البته دوم، در مرحله کارهای دیگر البته گورنمنت میتونه غیر مستقیم طور پر اگر میگنی گورنمنت یک گوشت که است قیمتش گران شده، گورنمنت ذمہداریش است که بازار تنظیم کنه و بور گوشت که است خوچی وارد کنه از دیگه جای دیگه ممالک تا بازار گوشت که زیاد شد، باز سپلای که زیاد شده، پس خب قیمت که است تمام وضو گورنمنت و دکاندارام که است قیمتش از اون 50 روپیه که گورنمنت مد نظرش است یا 40 روپیه او را که است گورنمنت از این دایرکت که است میتونه بازار نظم بده و قیمت گوشت را مثال که طور پر تابیره. منیز یک بحث ولایت فقیه هم مطرح کردم که تقریبا نظرات ولایت فقیه را که فقها بیان کرده او را بیان کردم، باز آخرش استفاده کردم برای امزی موضوع از خود خو مود اینجی که به طور مفصل باید بیسکنی معنای ولایت فقیه است که واقعا یکی از موضوعهای و عناوین و تاپیک اصلی و اساسی در نظام سیاسی اسلام است. یعنی ولایت فقیه مربوط به نظام سیاسی اسلام است و او افرادی که سیکولار است موقع که دین سیاست جدا است خودی میل مسئله ولایت فقیه اساس شکلیش متوغمنی ایزی بنیادهای نظام سیاسی اسلام است که از رحلت رسول خدا بعد ائمه اطهار علیهم السلام آمدن و در عصر غیبت امیتر فقها به نسب عام و امیتر و دیوتیز اف ولایت فقیه که در روایات بیان شده اینها نشان میده که این بسیار اهم بیس است و نظام سیاسی اسلام را بیان مونه. در منی بحث ولایت فقیه بحث ولایت مطلقه هم مایا که مور ان شاء الله بحث منی دا وقتی که منی تاریخ تو منی فقیه ها و فقها امو اولنا فقهایی که بعد از غیبت صغرا بوده و بعد از غیبت کبرا بوده من کتابای فقهی از که تو من خلافات حکومت
و وارثان پیامبر و همینطور باب ولایت که است بسیار زیاد بیان شده. ما در بحث ولایت فقیه که از این بعد دنبال منی اویه که مفهوم ولایت چی است، در لغت بررسی منی معنای فقیر که است که فقیه معنایش چی است در لغت و در اصطلاح ایرا بحث منی. ولایت خود لفظ ولایت در فقه بحث منی، در اصل غیبت را که فقهان و متکلمان شیعه از آغاز غیبت کبرا که روبرو بودن به این سوال که احکام سیاسی و اجتماعی اسلام که وابستگی داره اونها به اجازه امام و یک عادل حاکمی که مشروع باشه، مشروعیت داشته باشه، بستگی به از او داره و مو نیاز به یک حکومت داره، نیاز به یک گورنمنت داره. فقیهان روبرو شده به این سوال ها و اونها را کوشش کردن جواب کس داده. بس در بحث دیگری که بسیار مهم است در بحث ولایت فقیه قلمرو و اختیارات ولایت فقیه است که خب علی در ایران مثلا تو پر آیت الله خامنه‌ای ولی فقیه است یا در امام خمینی در زمان خو ولی فقیه بود. آیا ولی فقیه دایره اختیار شکست در دیگه حکومت هم که است، مثلا در پاکستان هم جریان داره، در عراق هم که است داره، یا در ایت تایم دو ولایت فقیه هم شده میتونه، مثلا در پر ایران یک ولایت فقیه باشه، در نجف عراق که است آقای سیستانی ولی فقیه باشه. اینها رو ما باید بحث که است کنی و در تاریخ که است توق کنی که از دیگه جهت حدود اختیارات ولایت فقیه که فقها چی گفته. مثال که طور پر یک فقیه هم در ولایت فقیه در اختیارات چیره، مثال طور پر پرایم منیستر است اختیارات بسیار وسیع است، از او که تا که افسرا مایا اون اختیارات کم میشه که سه چو اختیارشی دمنی یک علاقه است. لیکن ولایت فقیه وقتی که ما از این جهت و از این انگل اختیارات چیر که بحث کنی فقها چند دسته هست و چند قسم است. نظرات از نار ما باید بیان کنی، حضرت آیت الله خویی است و نظرات آیت الله سید باقری صدر رحمت الله علیه است، آیت شیخ مفید رحمت الله علیه است، محقق اردبیلی نظرش دزی است، شهید سالیس که است نظرش است، خود امام خمینی رحمت الله علیه که ولایت مطلقه قبول داره و نظرش است که امو اختیارات رسول خدا را و ائمه ها را ولی فقیه که است داره و همینطور محقق کرکی و دیگه فقها صاحب جواهر و غیره اینها هم نظرات رو که است درباره ولایت فقیه که است بیان کرده و در این زمان حضرت آیت الله جوادی عمولی، آیت الله مصباح یزدی بزرگوار، آیت الله ناصر مکارمی شیرازی، آیت الله نوری همدانی، اینها نظرات رو که است در سلسله ولایت فقیه بیان کرده. امو اختیارات شرم که است مسئلهش بیان کرده، بعضیش که است بسیار محدود گفته، بعضیش بسیار وسیع که است گفته، مانند امام خمینی که ولایت فقیه بسیار اختیارات وسیع است. لذا یک نکته ای که ما میخوایم بگم اویه که تمام فقها اونایی که اختیارات ولایت فقیه محدود به یک قاضی که است میدانه، یعنی فقط در حد یک قاضی یا یک جج اختیارات داره، یک که است مانند شهید باقر صدر در منطقه الفراق که ما بعدا توضیح میدم اونجا که است اختیارات را که است قبول داره، یک مانند آقای جوادی، مانند آقای محقق کرکی، شهید سالیس یا امام خمینی رحمت الله علیه که بسیار وسیع پیمانه اختیارات ولایت فقیه بیان منو نظر داره. یک نکته ای که ما میخوایم بگم اویه که تمام از یک چیز متفق هستند که بعد از امام زمان علیه السلام در زمان غیبت کبرا باید یک نفر به عنوان یک ولی فقیه باید باشه. اختلافات در اختیارات چی است؟ دایره حدود دایره اختیارات و وظایف دیوتیز اف ولی فقیه است، در اونجا اختلافات داره، لیکن اصل ولایت فقیه تمام فقها قبول داره و یکی مسلم است در منی کتب فقهی و یک چیزی بسیار مهم ایر بگم که در نظر که اثرات مثبت اما نتایج مثبت ولی فقیه که در منی یک حکومت باید در نظام حکومت شیعی و چیز خود فایده ها داره، فایده اثرات مثبت چی است، یک گلایده موضوع است که ان شاء الله است اگر وقت میام شد اینا را ما در خدمت شما بیان منم. لذا در مرحله اول مو ولی فقیه را ولایت را تعریف کنیم و خودی کلماتی که بسیار مهم است اونها را ما ان شاء الله در خدمت شما تعریفارش که استمون توضیح میدم، بعض است پیش که استموری و اونهایی که اشکال مونن و اونهایی که درباره ولی فقیه غلط فهمی ها ایجاد کنن، مغالطه ها که استمونن اونها را ان شاء الله ما
کوشش می‌کنیم که جواب بدی. یک بحثی فقهی و علمی و بسیار لنتی است که امیدوارم که شما از متعاون مونین و بیس مباحثه مونین. اگر سوالات داشتین سوالات خورم در من کامنتس که است در صورت کامنتس حتما بدین. و یک آخری گزارشی است که چینل از ما حتما سابسکرایب کنین. ما بارها گفتم که در فیسبوک ما ویدیوز خو میدم، لیکن چون که فیسبوک چندین بار ویدیوز پیجز مور و آیدیز مور بلاک کرده دیسیبل کرده، لذا تمام ویدیوز ضایع رفته. لذا ما یک سابستیتیوت شکسته ویدیوز خور در منی چینل خو یعنی یوتیوب چینل خو ما اونجا اپلود کرده میلم حساب روز که است برای از ما یک صدقه جاریه باشه و جوانها توخ کرده بوره و اشکالاتی که از طرف اتیستا، از طرف سیکولار افراد، از طرف قوم پرستای از که میشن ما اونها رو بیتنی که است جواب بدی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.